بردامل سر لکچر برینگی سشن دوی لکچر دوی دست بکن اف لکچر جی هر سر انزایمه effect of enzyme on chemical reaction هر کارگری انزایم آن سر کارلگن کیمیایی تو بین سگینی که دست بگی چه بیشتن enzyme are center to every biochemical process یعنی سنتر بو هر پروسس اکا کیمیایی یا biochemically بیشتن acting in organized sequences they catalyze the hundred of stepwise reaction یعنی هاندانا زارهان وان ریاکشنن چند پینگا و کان پیک داتن و that degrade nutrients molecule and بنا گرکن بونا مادن خوراکی و هر واسا conserve and transform chemical energy دکورن یانجی وکی خود هلن و ایش کارگری نوی یندی چیه او جی make biological macromolecules from simple precursors یعنی ده مولکول یعنی ماده که مازن بیولوژیکالی بو مدرس کردن چه جه خانه دست بکن ساده و through the action of the regulatory enzyme breaker چالاکیا انزیمن رکخر metabolic pathway are highly coordinated to yield a harmonious interaction یعنی ربازن میتابولیزمه چتکن بو مچبر هم دینن harmonious interaction یعنی او هورمون کارلکن هورمون هم بوما بهرم دینن among the many activity necessary to sustain life بیشتن او هورمونن ریخر او انزایم ریخر بنا اگر کو بوما کارلکن هورمون هم بهرم بین نوین بدوی بو بردام بون الژیانه انزایم رگولیشن یعنی ریخستنا انزایمان یعنی جمشین بجین ریخستنا چالاکی انزایمان metabolic pathway are controlled by regulating enzyme activity اما یعنی چالاکی متابولیک یعنی ربازن متابولیکی تتا ریخستن یعنی کنترل کنه برایکا regulating enzyme activity ریخستن چالاکی انزایمان if enzyme activity isn't regulated یعنی اگر بیشتن اف چالاکی انزایمی نه تا ریخستن it can harm cellular activities and may lead to the development of disease یعنی ریخستن انزایمان چالاکی انزایمان ریخستن چالاکی انزایمان گلک یا گرنگه جبرکو اف متابولیک پاثوی اف ربازن متابولیزمی همی تینه کنترل کرش لیوان انزایمان و اگر ابنه ها تا ریخستن دی بیتا اگر کودسیوم گهیتا خانه یان و چالاکی آوانان هراسد بیتا اگر یا شکرنا هر نساخیان جرویدان و نساخیان alteration of enzyme regulation is one of the cause for cancer هراسد ایک شوکارن cancer development گورینا ریخستنا چالاکی انزایمان هراسد over production یعنی گلک چالاک بون of tyrosine kinase افجی ایک جورن انزایم آیا پیوندی association with alternation of the cell shape in tumor cell یعنی بیت اگر گورینا شویوان خانن تومور یعنی ید بریندار enzyme regulation can alter when drug یعنی کنگی regulation یا ریخستنا چالاکی انزایمان ده تا گورین مهنده کو کارتن حتی کو اف انزایمه اشتراک خستنا خو بهنه گورینو بشیوه که نه نورمال چالاک ببینو کار کن اوجی ایکشوانا دراگ آر یوزد بکارینا ندرمانان هراسا environmental toxin یعنی جنگه اگا جراین هراسا pollutants دو بین ساکنه ریخستنا چالاکی انزایمان وره دو جورن اوجی انزایم quantity اوجی regulation of gene expression gene expression یعنی دمکو DNA تدا گورین بو RNA شنیشوریشی بو پروتینه اوه gene expression وری ما چوشنه ما transcription یا های translation و enzyme turnover ما یا های و جور دوی یه چالاکی انزایمان انزایم اکتیویتی چالاکی انزایم ها اوج چوت داری خستم پریکا الوستریک ریگولیشن و لکچر رو برینگی دم بچه اوماجا پیدا بو دویرشتا به حضرکن و هراس کووالنت مودیفیکیشن association و dissociation و proteolytic cleavage of proenzyme دو بنسا یعنی که بچنه وری ما بحث هندک شوازن سرکیت کتن اوین کو انزایم تدا تنه رک خستن
یا که چیه substrate and protected concentration یعنی خستیا ماده و هراس برهمی یا دوی چیه change in enzyme conformation هراس گوهرینه شواز یان رخصار انزایمی داده به این سروی خود براسینو هندک جورا هندک لقشت چند دوان لقان بیجینیه که الوستریک کنترل که و برینگی ما گود بو الوستریک انزایم ورد بشته چه آر مولتی ساب یونته یعنی شماره که multi subunit enzyme that contain more than one active site for the substrate. multi subunit يعني بترج one active site يعني بترج एक active site أو جي كو substrate بفد تغييرنا هابيتن والفيرجي for this enzyme CL sigmoidal rates curve يعني أو ما برينجي جود بو كده sigmoidal براميتن أير بترج one active site يعني جوار بترج one substrate هابيتن. This is caused by the positive cooperatively the binding of substrate to one active site enhance substrate binding to the other active site يعني بوجه دانا ماده که بو active site که آنشی بو allosteric site ده بیت اگر enhance substrate binding بیت اگر کو ماده بتر هو کار یعنی چانس بوجه دانا substrate to other active site زیادتیاتن. طبعا ساکنه the allosteric site. It is a site for fitting of a small molecule whose binding alters the affinity of a catalytic site to the substrate. يعني الفيرد بيشتنا فأوجه أو يكون مولكول بفدهتا جريدون دام يكون مولكول بفدهتا جريدون دشكيتن the affinity the catalytic site to the substrate يكوريتن يعني دي حزو بفجريدونا affinity بفجريدونا substrate يكوريتن بو enzyme. This small molecule is called allosteric modifier. Allosteric modifier يعني allosteric effect را وکی برینگی ما گوتی. و اوجی دو جورن stimulator inhibitor. Stimulator increase activity of enzyme يعني چلاکی انزیم زیادتیتن و curve ما shift to the left دمی که چلاکی زیادت بیتن و inhibitor دشکتن for binding of the substrate decreased activity of enzyme و curve ما shift to the right. بتبینیشی بزانن. والفيريد بيشتن بفجردان allosteric inhibitor وهرس activatory تأثير الفيموكسينا كان بتا جاري جورينا كي امي allosteric enzyme don't follow hyperbolic طبعا ساكنه جور دوی اول ما بحث allosteric كي regulation كر طبعا ساكنه covalent modification شيال very there are many different types of group that can be covalently attached to the protein via amino acid يعني بيربطن جل جروبتين بروتين وتنا جيرنا برجع amino acid بس شميون جرينتر جوري شميون جرينتر أو كيشكا phosphorylation most important type of modification for regulation كيشكا phosphorylation دوبين ساجين phosphorylation شا phosphate group are added to OH group of the amino acids يعني the phosphate group بما دبوی جفه تا گردان یه امینو اسید جو او امینو اسید سرین یانج ثریونین یانج تایروسین بیتن. Regulation by covalent modification slower than allosteric regulation ساکی یعنی او ریک خستناش لای covalent modification و تد انجام دان slower یعنی هدیتره allosteric regulation یعنی allosteric regulation faster يعني بلاستر هراسو reversible يعني يو بيتشوانه يعني شيء صفرتن بوش وزخوية بره require one enzyme for activation and one enzyme for inactivation بذبی انزایم که حتی کو چالک بیتن و انزایم که دی حتی کو چالکی خوب زفرته و covalent modification freezes enzyme T or R conformation دوباره ساکنه کاوکیش انزایم هایت بدوی داکو فوسفات گروپ OH amino acid بفده گیردان attachment of the phosphate group catalyzed by kinase يعني اف انزایمات بیت اگر حتی که فوسفات گروپ OH amino acid بفده گیردان هم راست ما نمگد reversible يعني ویتن اف فوسفات گروپ بفده گیردان OH و جوره گودی زفرتن بستر شوازه خوی بره. Phosphorylation is a reversible process and removal of the phosphate group is catalyzed by phosphatase يعني phosphatase کاری که ما برو واجد کردنو فوسفات صفری تستر شوازه خوی بره و یعنیش OH جواد بیتن
جوره سه چیه proteolytic activation الوره مهندك انزيمين هين inactive protein inactive protein precursors يعني اصل خودها نت چالاکن اوه هم چد بشنه زایموجینز and بشنه وانا زایموجین are activated by the removal of parts of the high polypeptide chain يعني دمكو ام بشكش polypeptide chain removal كين اوه دي چالاک بن و many proteases enzyme يعني بشن very galak enzyme man هين that can break peptide bond are produced in this form يعني كوشن peptide bond يعني bonded pestake بشكنن visually produced in this form visually تاتينا برهم اینان proteolytic activation يعني ده بشکش polypeptide chain جوکی حتی کبیتا اگر اف پروتینه یانش اف انزایم چالاک بیتن و بری چالاک بیتن تتن یاسیم زایموجینز و راسا بیشتن اف پروتینه تشتن گلک بریکدان پپتاید بوندان main forms of enzyme regulation و کار سرکین رخصتن انزایمان دمیایی که مگوتی کو substrate and product concentration و راسا یادویجی change in enzyme conformation گورند بکاده انزایمی دا و راسا یکی مگوت substrate and product concentration دو بینساک یعنی یا سه چیه یا سه change in the amount of enzyme يعني گورند برا انزایمی دا دو بینساک نوشی دو بش بیتن بسر دو لقانی که regulation of the enzyme synthesis يعني رکخستنا درست کردن انزایمان اوه یا چوایه rate of enzyme synthesis is usually regulated by increasing or decreasing the rate of the transcription of the mRNA يعني زیاده کردن و کم کردن rate of transcription of mRNA يعني لذاتی ترانسکریپشن یا mRNA دیو و چنده لذاتی درست کردن پروتین یانجی انزایمان تطریق خستن و برینگی گوته ترانسکریپشن دمکو DNA دیتا گورین DNA دیتا گورین بو RNA شنی RNA بو پروتینان پروتین شی مگوته انزایم شی جور اگهش پروتینان برهنده ترانسکریپشن یا گردای درست کردن انزایمان با جور دیو رگولایت پروتین دیگرادیشن یعنی کم کردن پروتینه اوه بریکا پروتینه که تایبت انجام دادن اوج یوبیکویتنه دوین ساکنی کوچیه the amount of enzyme can be regulated yani beta kem kirin boyunca controlling its rates of degradation protein can be targeted for destruction by the addition yani şeyin vi proteini şnav destruction imkan by addition of a small protein molecule yani de protein ki biçik ser zedaken avşi ambijine ubiquitin de zedaken bu ser enzim yanşı proteini de bitager bijnav berna destructiona vi proteini الفيرما بحثرك خستنا رباسة ميتابوليك باثوي تيت أو شوا يعني بش end product يعني برهم دمائي كه دي تشكتن of the pathway inhibits its own rate of the synthesis by inhibiting enzyme earlier in the pathway يعني اف end product دي رابطن برهم دست بگی راست نید ایویه که کار درستگیرایی چوا بريكا شناف برنا اكم انزيم دو ريراويدا والفيري feed forward activation نفت شوية increase the amount of initial substrate increase the first step in the pathway يعني هندي برا amount initial substrate زيادة بيتن او مادة دست بكي دي بيتا اگر زيادة بونا first step يعني بينگاوا دست بكي يا pathway counter regulation of the pathway اوه چوایه اوه بشتن if a catabolic pathway breaking down compound A is activated بید يعني catabolic يعني breakdown pathway يعني دمكو ام A breakdown كاين activated بيتن ويدمي then the opposing anabolic يعني برو واجوه anabolic يعني دمكو ام بكوتي A درست كاين دويگو inactivated بيتن يعني breakdown A
وره دمت بشتن activated بیتن لوی دمی برو وشوی anabolic یان جی making compound ایدیا چا بیت دیا inactivated بیت